خدای. ای داره بیدار، عجب زندگی. آره اینو میداشتم، دستشو ببوسم و الهالم به روح پاکش درود میفرستم. عکس نیست، امیدوارم که نقاشیه. رو توشه هایی که شده بود نور پردازی هایی که بیولوژیکی نبود. بابا چند سال جلوتر میدیدن خودشه ها، عکس هایی که این مرد بزرگ از هنرمنده ها به مخصوص هنر شایی ایران ضبط و روشن کن. بذار جلوش برو، میخوام زبط عکاسای خوبه به اصلاح اصفهان بود، یعنی دیگه بهتر از اون ما تو لواتی خیلی خیلی فوق العاده که قابل قیاس به خیلی ها نیست. عاشقی عکاسی ها، من عاشقی عکاسی ها. بابا رو اونطور که بودن نشتفتن. چهار باغ دوست داشتنی، چهار باغ هنری، چهار باغ، چهار باغ، چهار باغ، همه چیز من بود تا هولیوودم را آنجا تأسیس کنم. سال 1324 شمسی در خیابان چهار باغ جمع سینما ایران عکاسخانه هولیوود را افتتاح کردم. هالیوود سینما، هالیوود آوانگارد به اصفهان من، به چهار باغ من رسیده بود تا هولیوود خطابش کنه. شعارم هم این بود: با یک مرتبه مراجعه مشتری دائم خواهید شد. مجله بود به نام مجله زنی روز. این سالیانه دختر شایسته ایران انتخاب میکرد. طوری شده بود که مثلا از تهران، از مشهد، از شیراز این با پدرشون دخترم میمدن این اصفهان، زنگ میزدن وعده میکردن، وقت میگرفتن میمدن اصفهان، عکس میگرفتن میرفت. شهل ریایی یکشو بود که این پدری ما رو در بود. این شهل ریایی پدری ما رو در آورد. این عکس ازش گرفته بود طریقی، اینا میخواست برای ویترین درست کنه. آقا ما شب تا صبح اقلا 10 تا عکس از این بزرگ کردیم. آهی طریقی میمه میگفت اصغر این اون که میخوام نشده، اون که میخوام نشده. تمام اشراف هر چی که تو اصفهان دوست داشت امان الله طریقی عکاسی هولیوود تو چهارباغ از ایشون عکس بگیره. اگه کسی بود که قدر عکس نمیدونست، قدر هنر نمیدونست، بهش چیز نمیدادن. یعنی میگفت من میخوام عکس بگیرم، اگه دوست نداشتن میگفتن 8 ماه دیگه، 8 ماه دیگه آماده میشه. مسلما نقش اصلی داره و من همیشه پدر من با آقای طریقی اصلا سوای بقیه بودن. باهاشون خیلی صمیمی، خیلی احترام بذارم و خیلی به کارشون که اینقدر علاقه مندن. من واقعا هر وقت میشنم این عکس رو ببینم یا درست کنم میبینم که اول آقای طریقی بودن، بیشتر عکس ها پشتش حالی بوده. عکس های سیاه و سفید برایم مثل نقاشی میماندن. عکس برایم حکم نقاشی و نقاشی برایم حکم عکس را داشت. من با عکس عشق بازی می کردم و در رتوش یک عکس اشکم در بیامد. حس می کردم عکس ها زنده هستند و با من حرف می زنند. در ثبت هر عکس هویت شخص، هویت خودم و هویت عکاسخانه را می دیدم. بهترین نور، بهترین جست، بهترین لحظه باید ثبت می شد. میشه سوتش کنه می رفت رویا.
عکسم بگیر، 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 عکسم بگیر،